سلامت باشی برادر. خدمت ممنون. کنم استاد، جان. یه سوالی خدمتت داشتم. چند وقت پیش داشتین یه حدیثی رو برای ما میخوندین در مورد امیرالمومنین که ایشون یه خادمی از اجنه مؤنث رو میفرسته مثلا برای عمر و باش ازدواج میکنه. این خیلی جالب بود، چون من یه مقدار تو بحث‌های علوم غریبی اینا کار میکنم. همیشه مثلا برام سوال بود، چون بعضی از این اجنه ها رو که ما اصدار میکنیم از مؤنث هستن و برای مثلا کارهایی که ما ازشون میخوایم اینا مثلا درخواست نکاح میکنن و چون از نظر شرعی من خودم جواب این مسئله نداشتم. این حدیث رو که شما خوندید خیلی برام جالب بود که آیا داریم حکمی که مثلا آقا ما بخوایم مثلا با یک اجنه مسلمان، حالا غیر مسلمان، حالا دینای مختلف دارن، این حکمش چی میتونه باشه؟ مثلا جایزه، جایز نیست، چه شکله؟ بله، اینو نکاح. خواستم من ببینم نمیدونم نکاح شما با جنیه حکمش چیه. من اینو نگاه کنم. خب نکاح با جنیه، اگه لطف بفرمایید بله، یه این نگاهی به آیا حکمش حدیث برای جایزه شما. جایز نیست در شرع مقدس؟ من اینو ببینم برادر. خب آره، آره، برای ما خیلی پیش خیلی نیامده. لطف برای میکنید. خیلی شما را طرفدار زیاد دارید اونجا. جنیات. خواستگاری والا زیاد میان. حقیقتش چون نه خب احضار انجام بدیم، چون اجن هر کدومش یه تخصصی داره. مثلا جنی که میاد مهندسه، فلان کار ازش میخواد، خب میگه در ازاش یه مزدی میخواد دیگه، میگه مثلا منو باید به عقد خودت در بیاری. مثلا دیگه به هر حال مسائل زناشویی صیغه هم قبول هستی. میکنن حالا یا من نه؟ تجربه صیغه رو خب مسلمون که باشن احکام خودمونه، چون شیعه هستن غالبا، خب اصلا سنی عجب. نداریم، ولی بعد اینا مسیحی را هم شکلش هم داریم. میبینی شما؟ مسیحیه اینا را که حاضر میکنی قیافش هم میبینی یا نه فقط صداش میشنوی؟ بله بله بله، دقیقا قیافش هم عین چی؟ یک انسانی که عین انسان مجسمه، عین یک خانم واقعا عین شبیه جسم پیدا عجب. میکنه، ولی خب بعد در اینا که صورت میآیند عین غیب میشه. همیشه شکلشون عوض میکنن یا همیشه به یک شکلن؟ مثلا تفاوت داره، چون من بیشتر با اجنه های مسلمان و اینها و رتبهشون بالاتر است، مثلا اجنه های شیطانی و اینها، اونا بیشتر شبیه کبوتر مثلا میتونه تغییر پیدا کنه یا گربه. درست. ولی خب اونایی که مسلمانن ظاهر انسانی دارن و نمیتونن یا بالا تمایل ندارن به شکل دیگه بیان، چون برای وحشت ایجاد میکنه برای مثلا شخص مقابل. سعی میکنن با یه چهره خوب بیان، ولی خب اغلب چهرهای خوبی دارن و درباره نظام ایران چی بعضیاشون از گفتن اینا؟ خانم‌ها که پرسیدی که اینا ساقط میشه؟ نه پرسیدی از اینا؟ خبری دارن اجینا؟ والا بله بله، در خصوص این مسائل هم چون من خودم خیلی آدم کنجکاوی هستم، حقیقتا بعضی وقتا اینا رو میفرستیم که مثلا بریم فلان بیت فلان آقا ببینید چه خبره. عجب. خدمت درس کنم که اینا یه قانونی دارن که به هر حال یه کسی که مسلمان باشه و یعنی مؤمن واقعی باشه اصلا اجازه ورود توی خونه شخص رو ندارن. خیلی جالبه که حالا من واقعا حالا این سوال پرسیدین، اگه خاطرتون باشه یه مدت طولانی شما برنامه نداشتیم. من درست. چون دقیقا 13 سال پیش من با شما آشنا شدم و خیلی استفاده میبرم از بحثای شما، یه مدتی نبودیم. من هم از ذهنم مشغول بود که آقای علایری چی شده، چه اتفاقی افتاده، چرا نیستش. خلاصه این که من از یکی از اینا خواستم که بیاد و اونجا ببینه چه خبره و جریان شما چه. حالا یه سری چیزا به من گفت، حالا شاید درست نباشه تو لایو بگم، حالا اگه خواستین خصوصی بهتون میگم، ولی اجازه ورود به خونه شما رو نداشت، یعنی بیرون خونه شما رو، حالا جریاناتی که بود و گفت. ولی برای کسی دیگه من این کارو کردم، مثلا برای مکارم شیرازی. این آدم مثلا یه جوریه، این مثلا امکان ورود به خونه اون شخص رو داشته. این خودش یکی از نشونه‌های اینه که این آدم اصلا مؤمن نیست. چون اگه مؤمن باشی اجازه باید بدی، یعنی باید بهش اجازه بدی، چون به هر حال آره مثلا خونه مکارم شیرازی خیلی راحت ورود میکردن و مثلا میگفتن این آدم مثلا کل وجودش شکه، اصلا به هیچی اعتقاد نداره، اصلا شک داره این آدم. و یه سری کسای دیگه هم فرستادیم اینا رو، اونام متاسفانه اوضاع اعتقادی درستی نداشتن. ولی حالا در مورد بحث عاقبت این حکومت، چیزی که ما از اینها فهمیدیم این است که این متاسفانه این حکومت جمهوری اسلامی یه بلایی در این مملکت آورده که الان از اون طرف طالبان، نمیدونم داعش
خراسان، از این طرف هم که سوریه رو که شما میبینید الان حدود 100 کیلومتر این تروریستا با حرم حضرت زینب فاصله دارن. خب این خب مشخصه دیگه چه اتفاقی خواهد افتاد. اتفاقا یه سوالی من خدمتت داشتم در این خصوص که به زودی متاسفانه اتفاقاتی تو ایران میفته و از شرق و غرب به ایران حمله میکنن این گروه‌های تروریستی و حالا دیگه عاقبت ما دیگه تو ایرانیم، مردم بیچاره، مردم شیعه، به هر حال چه اتفاقاتی که قرار هست بیفته و این اتفاق میفته. حالا سوال منم این بود، چون حالا بخشای مرکزی ایران، شهر مرکزی ایران یه خورده امن‌ترن، ولی شهری چون ما خودم هم مال غرب ایران هم مرزم دیگه تقریبا، اینا اینجا هجوم میارن. حالا ما نمیدونیم از شرعی ما باید بیایم با اینا مبارزه بکنیم یا نه فرار کنیم بریم به سمت شهر مرکزی. اینم از نظر شهری می‌خواستم ازتون بپرسم، حالا بحثش پیش اومد. بله، کسی اگر بتواند از مرزهای شیعیان دفاع بکند کار خیلی خوبیه، کار رو انجام بدهد خیلی خوبه. تا این کافرها اینا مایوس بشن که با ناموس شیعه، به مساجد شیعه، به شهرهای شیعه، به جان و مال شیعه اینا بازی نکنن. درسته. بله. به هر حال از طالبان گوش نپرسیدی که طالبان چیکار میشه؟ طالبان ساکت میشه نمیشه؟ جنا چی گفتن اینا؟ نه اینا به ایران حمله میکنن. اینا با داعش طالبان حمله میکنن، یکی میشن. طالبان و داعش خراسان از شرق، یعنی مشهد و شهرهای غربی رو، شرقی ایران رو میگیرن. از این ورم که این تروریستایی که جدیدن دارن میان تقویت میزنن به عراق و کردستان عراق و بعدش هم به ایران حمله میکنن. ولی مرکز ایران، شهرهایی که هست اونام تقریبا امن‌تر نسبت به اون. رهبر معظم کجا میره؟ رهبرم به زودی ریق رحمت سر میکشه و میفرستنش. والله اعلم. خدا خیرتون بده. زنده باشی برادر. خدا حافظ شما. خدا سلامت کنه. در شما درد نکنه. متشکرم. سلامت باشی. ممنون شما. ممنون بزرگواری شما برادرم.